توی این سوال یک میله داریم که روی یک سطح منحنی، سطح دایره‌ای قرار داره. گفته اگر طول میله L و جرم میله M باشه و این شعاع این سطح دایره‌ای هم R، اگر در انتهای میله یک نیروی P وارد کنیم به این قطعه و تا زاویه 20 درجه، این تتا 20 درجه هست، این قطعه روی این سطح دایره‌ای سر نخوره، ضریب اصطکاک ایستایی بین میله و سطح دایره‌ای رو محاسبه کنید. خب برای اینکه بهتر بشه شکل رو توضیح بدیم، من این سطح دایره‌ای رو کوچکتر میکشمش اینجا. اگر این سطح دایره‌ای رو به این شکل داشته باشیم و حالا روی این سطح دایره‌ای میله که مرکزش اینجا هست، میله مثلا به این شکل، من اغراق‌آمیز میکشمش که 20 درجه بیشتر بشه، میله به این شکل باشه، این نقطه از سطح میله در طول دوران به این نقطه منتقل میشه و عملا وزن میله اینجا خواهد بود، یعنی mg رو ما اینجا داریم. این یه نکته. نکته دیگه این که این طول برابر هست با طول کمان دایره. برابر هست با طول کمان دایره و طول کمان دایره اگر زاویه اینجا مقدارش باشه تتا که برابر با این تتای میله خواهد بود، این طول می شود آر تتا، یعنی شعاع دایره ضرب در تتا برابر با طول این کمان خواهد بود. پس این آر تتا رو ما اینجا داریم. خب پس اینجا من این فاصله رو دارم آر تتا. ضمناً نیروی اصلی داره به اینجا وارد میشه که پی هست و طول این فاصله هم هست ال دوم، یعنی فاصله مرکز تا لبه میله ال دوم. دیگه چه نیروی داره وارد میشه؟ اینجا توی نقطه تماس هم ما یک نیروی N داریم و یک نیروی مو N داریم که در مقابل سر خوردن داره مقابله میکنه، مقاومت میکنه. خب زوایا رو مشخص بکنم. من الان اینجا زاویه تتا رو دارم و اینجا هم که زاویه این میله با افق تتا هست که تتا رو صورت سوال داده به ما 20 درجه. خب حالا میام برای این شکل تعادل می نویسم. یه تعادل می نویسیم. محور مختصات رو مشخص کنم. من میخوام x رو در این جهت بگیرم و y رو به صورت عمودی بگیرم، به خاطر اینکه تجزیه نیروهام، تعداد تجزیه نیروهام کمتر باشه. خب اول یه سیگما، مثلا سیگما اف x مساوی با 0 بنویسیم. سیگما اف x مساوی با 0. تمام نیروها در جهت x برآیندشون باید 0 بشه. خب چی داریم؟ یه دونه مو n داریم در جهت x که در جهت منهای x هست و یه دونه mg که بایستی مؤلفه‌اش رو در جهت x حساب کنم. مؤلفه mg در جهت x میشه mg سینوس تتا برابر بایستی باشه با مو n. این یه رابطه. دیگه رابطه سیگما اف وای مساویه با 0 رو بنویسیم. سیگما اف وای برابر با 0. خب در جهت وای چی دارم؟ دقت کنید جهت وای رو به این سمت گرفتم. رو به جهت وای n رو دارم رو به بالا، پس n و n بایستی مساوی باشه با در جهت پایین p رو دارم، p به اضافه با مؤلفه عمودی mg، یعنی مؤلفه‌ای که رو به این سمت هست، پس به اضافه با mg کوسینوس تتا. این هم یه رابطه. پس یه رابطه اینجا به دست اومد و یک رابطه هم اینجا داریمش. خب رابطه سومی رو بنویسیم. سیگما m گشتاور میخوام بگیرم. حول چه نقطه گشتاور بگیریم؟ حول این نقطه مرکز گشتاور میگیرم که این دوتا نیروی m و مو n حذف بشن. اون وقت چه اتفاقی میفته؟ میشه p گشتاور p ضرب در بازوش مساویه با 0. گشتاور p ضرب در بازوش چقدر هست؟ بازوی p یعنی فاصله p تا نقطه گشتاور گیریمون میشه L دوم
منهای آر تتا. پس پی ضرب در ال دوم منهای با آر تتا مساوی هست با این ام جی مؤلفه عمودش که به این سمت هست ضرب در آر تتا گشت آورش میشه. پس مساوی است با ام جی مؤلفه عمودش میشه کوسینوس تتا ضرب در آر تتا. پس این هم یک رابطه برای گشت آورگیری ما. خب از این سه تا رابطه ما بایستی مو رو به دستش بیاریم. مقدار مو اینجا هست، مو رو به دستش بیاریم. برای پیدا کردن مو لازمه که n رو مقدارش رو مشخص کنیم. n از این رابطه به دست میاد و خود n تابع p هست. پس p رو من از رابطه پایین به دست میارم. از رابطه پایین p میشود mg کوسینوس تتا ضرب در آر تتا تقسیم بر ال دوم منهای آر تتا. ال دوم منهای آر تتا این مقدار p. حالا p رو میتونم بذارم توی رابطه n و n رو به دست بیارم. پس میتونم از این رابطه n رو مشخص کنم. n میشود mg کوسینوس تتا آر تتا تقسیم بر ال دوم منهای آر تتا یعنی p به اضافه با mg کوسینوس تتا. پس این هم مقدار n و حالا میتونیم مقدار n رو جایگذاری بکنیم توی این رابطه. پس در مجموع میشود mg سینوس تتا برابر با مو ضرب در n. nمون هم هست mg کوسینوس تتا آر تتا mg کوسینوس تتا آر تتا تقسیم بر ال دوم منهای آر تتا به اضافه با mg کوسینوس تتا. خب اطلاعاتی که داریم رو بریم جایگذاری بکنیم توی صورت سوال. یکی تتا رو داریم 20 درجه و یکی آر رو داریم 6 دهم ال. مقدار شعاع رو داریم 6 دهم ال. پس تتای 20 درجه و آر 6 دهم ال رو جایگذاری میکنیم اینجا. قبل از اینکه جایگذاری بکنیم مقدار mg توی این رابطه ساده میشه از طرفین. پس این رو ساده بکنم. خب چی میشه؟ میشه سینوس 20 درجه برابر با مو در پرانتز باز کوسینوس 20 درجه ضرب در آر تتا تقسیم بر ال دو. آر رو هم مقدارش رو گفتیم 6 دهم ال هست دیگه. پس به جای آر میذارم 6 دهم ال تتا تقسیم بر ال دوم منهای با 6 دهم ال ضرب در تتا به اضافه با کوسینوس تتا. خب میتونم اینجا از صورت و مخرج این ال رو ساده کنم. از همش ال ساده میشه. پس در مجموع به این شکل میتونیم ساده بنویسیم سینوس 20 درجه برابر با مو در کوسینوس 20 یا بنویسیم مو در 6 دهمه ضرب در کوسینوس 20 درجه ضرب در تتا. متوش تتا رو بایستی بر حسب رادیان بنویسیم. پس ضرب در تتا رو داشتیم 20 درجه ضرب در 20 ضرب در پی 180 تقسیم بر 1/2 منهای با 6 دهم ضرب در 20 ضرب در پی 180 به اضافه کوسینوس 20 درجه هم داریم. خب میتونیم این کسر رو حساب کنیم، این صورت رو و مخرج رو حساب کنیم، به هم تقسیم کنیم و کلن پرانتز رو حساب کنیم و بعد با این 20 سینوس 20 درجه مقدار مو رو به دست بیاریم. مقدار مو رو اگر حساب کنیم میشه ممیز 212 ضد اکثر ضریب استکاکی که لازمه تا این جسم روی 20 درجه تحمل بکنه و سر نخوره.